انسان ها یه غریزه‌ای دارن، یعنی که پولشون رو خرج میکنن. الان $100,000 اضافه تو حساب تو باشه، تو فکر اینی که این پولا رو چیکار کنی؟ خرجشو کنی. دقیقاً یه کاری بزنیم یه زمین. سفر باحال برم، یه ساعت جدید بخرم، یه ماشینمو عوض بکنم، بیزنس یه سرمایه‌گذاری، یه بیت کوینی هم بخرم که بعدا میسوزه میره مثلا. چند تا کار رو مثال میزنم خب که فکر میکنم ربط داره به همین کانستراکشن و ریل استیت و این حرفا. شما از بین اینا یکیشو انتخاب بکن یا مثلا نه ریتشون بکن، بگو آقا مثلا این چه میدونم سختی‌هاش اینجوریه، رقابتش اینه، ریسکش اینه، درآمدش هم اینطوریه، کدومش مثلا. شما فکر کن یه نفر میخواد تازه ورود اصلا بزنه، یعنی بدون پرایر اکسپریانس، یعنی بدون تجربه قبلی میخواد ورود بزنه، کدومش میخواد انجام بده. ما یه لون بروکر داریم، ریلتور داریم. حالا لون بروکر، مورگیج بروکر هم مثلا شما مورگیج بروکر. آره. کانستراکشن ورک داریم که حالا میتونه الکتریشن باشه، میتونه پینتینگ باشه، تایلینگ باشه، همه اونایی که خودتون مثال زدی قبلا، بخواد یکی از اینا شروع بکنه. یا هاوس فلیپینگ، یا عوض کردن خونه بخری قیمت بالاتر بفروشی. خب همون ستایی که گفتی سرمایه نمیخواد یا یکی سرمایه میخواد. آره خب اون مثلا میشه دیس ادوانتج اولیش دیگه. دقیقاً. ببین خب مورگیج بروکری و ریل استیتی خیلی شبیه هم هستن، کامیشناشون هم تقریبا شبیه هم هستش، کامپتیشنشون هم شبیه هم هستش، ولی یه فرق خیلی بزرگ با هم دیگه میکنن که به نظر من این خیلی جالبش میکنه. فرق بزرگش اینه که توی ریل استیت خرید و فروش ملک، ریلتور میفته دنبال خریدار و فروشنده. درست. توی وضع بانک مشتری میفته دنبال اون کسی که بعد براشون وام بگیره، تا روز آخر زنگ میزنه آقا این وام ما چی شد؟ تو رو خدا تونستی برای ما بگیری؟ دستم به مثلا دامنت بنده، مثلا میدونی مثلا تو رو خدا بانک رئیس بانک صحبت کن وام ما درست بشه. تاخچه بالا رو اون میذاره. وقتی که مدارکشو میدن بهشون میگن آقا واسه ما وامو بگیر، حالا دیگه تاخچه بالا رو اون میذاره. توی ریل استیت برعکس، آقا این فروشندت همه کارا رو بکنی، مارکتینگ بکنی، بیاری تو مارکت، اوپن هاوس بذاری، آفر بیاری، لحظه آخر بگه من نمیفروشم، ایز دان. نمیتونی بکنی. دان. یا مثلا خریدار میری باهاش کلی خونه رو نشون میدی، لحظه آخری که میاد مثلا چیزه میگه ببین پسر خاله دوستم مثلا فهمیدیم که ریلتوره، میخوایم با اون خرید کنیم. درسته. فهمیدی این دیس ادوانتج بزرگ، یعنی تفاوتشونه. حالا دیس ادوانتج تفاوتشونه که خیلی با هم دارن. ولی کامیشن مورگیج بروکری کمتر از کامیشن ریلتوریه. درست. چقدر مثلا نصفه؟ تقریبا نصفه. و بانک ها هم دارن هر روز سخت‌تر و سخت‌تر میکنن وامای بانکی رو، و اینکه دارن کامیشن های مورگیج بروکرها رو هم کمتر و کمتر میکنن. و خیلی از بانک های کانادایی اصلا با مورگیج بروکرها کار نمیکنن، میگن ما بروکرهای خودمونه داریم، مثلا ما مورگیج بروکرهای ایندیویدوال کار نمیکنیم. یعنی تو خیلی از مشتریات از دست میدی. مثلا بانک بی ام او مثلا، حالا مثلا مثالش نمیزنم چون خیلی کانادا بیسه این مثالی که می‌خواستم بزنم، ولی اون از دست میدیم. ولی مثلا توی آمریکا جواب هنوز نه، تو کانادا هم جوابه. نمیگم بیزنس بدیه، بیزنس خوبی ان، خب ولی تفاوتشون از من خواستی اینو خواستم بگم که تفاوتشون اینه، ولی تو جفتشون میتونی موفق بشی، درآمد خوبی به دست بیاری، درآمد استفاده کنی، بیای هاوس فلیپ بکنی، اصلا بسازی، حالا هر کاری میخوای بکنی، یا بیزنس همونه دیگه. ببین مثلا من الان داشتم در رابطه با این بیزنس جدیدی که داریم، مدیکال اسپایی که بهت گفتم، با این دختر صحبت میکردم، بهش گفتم که ببین گفتش که ببین من یه جای اجاره بکنیم، این اجاره رو کردیم مثلا درآمد این کار انقدر در ماه. خب اون تجربهش بیشتره چون این کار هست، دکتر. بهش گفتم که ببین من دوست دارم اینجا رو بخریم این لوکیشن رو. و گفتش که خب من پولم دارم، میتونه بیاد بخره با من، با هم دیگه شریکی بخره. گفت نه من نمیدونم حالا میخوام بخرم یا نه. گفتم بابا این لوکیشنی که الان هستش $2 میلیون، $2.5 میلیون لوکیشنه، این 2 سال دیگه 3 سال دیگه $3.5 میلیون قیمت لوکیشنته، $4 میلیون قیمت لوکیشنته. تو چقدر پول فکر میکنی این بیزنس برات در بیاره سالی؟ این سالی 500-600 هزار دلار راحت در میاره، ماهی 50-60 هزار دلار در میاره. گفتم خب ماهی 50-60 هزار دلار در بیاره، تو 2 سال میشه $1 میلیون. درسته؟ و این همه هم هزینه داری.
آخرش ازش کم بشه با مالیاتی که میدی اینا، یا میبینی مثلا بعد 2 سال 500 تا مونده. میگم این ملکه توی 2 سال 1 میلیون میره روش. ولی بازم میگفت نه من نمیدونم، گفتم یعنی تفاوت ما اونجا بودش که مثلا من دارم مثلا یه چیزی که داریم با هم دیگه کلنجار میریم، من میگم که اوکی تو اگه نمیخوای من میخوام این لوکیشن رو بخرم. خب شما بخر، به اون بگو بیا من رنت بکنم. آره ولی خب وقتی بخواد شریک بشه میخوام متوجه بشه، مثلا میخوام پول در بیاره، میخوام پولدار بشه، میخوام فردا من یه آدم بدی نشم که من حالا یهو ببین آخه چیزی که هستش اینه که باید کمک بکنی. وقتی به نفر شراکت میکنی باید کمک بکنی اون طرفم زنگ دوگلش بیفته، متوجه بشه که دقیقاً داری چی کار میکنی. من این مثالی که براش زدم بهش گفتم ببین صاحب مکدونالد به خاطر برگرهای خیلی خوبی که میفروختش بیلیونر نشد، به خاطر لوکیشن های مکدونالدی که خریده بود بیلیونر شد. و مکدونالد یکی از بزرگترین لند اونرهای دنیاه، بیشتر از یکی از زمینخوارهای دنیا، بزرگترین زمینخوارهای دنیاه. به خاطر همه رقاصایی که میزد لوکیشنشو میخرید. برگر حالا بعد از این مدتی هر جای میدونی برگرشو هر کاری هم بکنه برگرشو میفروشه، مهم نیست، ولی اون زمینش که خیلی رفته بالا. من دقیقا همین مثالو براش زدم و چیزی که دلیلی که اینو آوردم واسه این بود که ببینی سرمایه گذاری است که پول دارت میکنه آخر سر، نه اون بیزنسه. واسه همین تو از توی این بیزنس ها اگه پول در بیاری و بیافتی تو کار فلیپ کردن، اونجایی که شروع میکنی درست پول در آوردن. چرا؟ به خاطر اینکه انسان ها یه غریزه‌ای دارن، اینه که پولشون رو خرج میکنن. الان $100,000 اضافه تو حساب تو باشه، تو فکر اینی که این پولا رو چیکار کنی؟ یه سفر باحال برم، یه ساعت جدید بخرم، یه ماشینمو عوض بکنم، 4 تا لباس جدید بگیرم، حالا بیزنس یه سرمایه‌گذاری، یه بیت کوینی هم بخرم که بعدا میسوزه میره مثلا. درسته. ولی $100,000 اگه توی آپارتمان بود نمیتونستی بهش دست بزنی. و فقط به خاطر اینکه بیزنسیه که فقط به خاطر اینکه سرمایه‌گذاریه که لاکته و تو نمیتونی بهش دست بزنی، مثل قلک جمع میشه. آقا تو قلک بود تو ایران، اصلا مثال خیلی خیلی سادهش این قلک ها بود که عکس یه دونه فیل بود، عکس یه دونه سفالی فیل بود یا خوک بود یا هر چیزی بود. تو درش که نمیتونستی باز بکنی همینجور سکه ها رو مینداختی، نمیتونستی هم بشماری دیگه. واقعا انقدر پر میشد دیگه سکه نمیرفت، میشکوندیشو پولا رو دوباره میرفتی بعدن خرج میکردی. ولی تو مدت زمانی که توش جمع میشد پولا رو نمیتونستی دست بزنی. ولی قلک ها بود زیرش اینجوری باز میکردی، اینجوری میزدی. اونا بد بود. مامان من از اون بالا مینداختم، از این پایین باز میکردم برش میداشتم، سری میرفتم کیندر میخریدم، شکلات میخوردم. درسته. یه دونه سوپرمارکتی سر کوچه‌مون بود، من عاشق شکلات کیندر بودم. تا پول تو این جمع میشد سری میرفتم کیندر میخوردم. من مثلا همین سوال بالا پرسیدم که یه جایی بذاریم خب که امن باشه ازش نکشیم، چون حساب بانکی باشه در میاری. حساب بانکی هم میتونی روش جریمه بذاری. ببین یه حسابای بانکی هست که تو میتونی روش برید جریمه بذاری، بگی که ببین اگه مثلا من میخوام تو این پول بردارم $100 جریمه هم کن هر دفعه که میخوام پول بردارم. درست. آره دیگه اونم میشه، ولی خب اون سرمایه‌گذاری حداقل پول بهتری بهت میده. این از این داستان. خب شما چیزی نگفتی، کارهای کانستراکشن مثل حالا میتونه تایلینگ باشه، الکتریشن باشه، پلامینگ باشه، یعنی برقکار، رنگزن، نقاش ببخشید، بعد لوله کار، چی بهش میگن؟ آقا به این ترید ما توهین نکنید. اسمش فارسی به ذهنم نمیاد چون انگلیسی نوشتم اینجا. واسه بابام که نیست. ببین چیزی که هستش اینه که تفاوت کار کانستراکشن با کارهای دیگه اینه که خیلی لیبر اینتنسیوه، یعنی خیلی فشار جسمی و فیزیکلی روت زیاد میذاره و تفاوت عمدهش اینه که تو توی مدت زمان خسته میشی و پیر میشی و داغون میشی و کمر درد میگیری و دست درد میگیری و گوش درد میگیری و مثلا همون کار نقاشی رنگ تینر و بوی تینر بوی رنگ و اون گرد خاکی که سند میکنی، این داستایی که میشینه رو صورت دماغت و ششت، همین عمرت کم میکنه. یعنی من خودم میدونم که الان شش من مثل یه شش آدم معمولی کار نمیکنه. واقعا میدونم دیگه 100% یه جوری دیگه هستش. خب یا مثلا بعضی از رنگا هم حالا هستن که اصلا سرطانزا هستن که مثلا دیگه چیز دیگه، یا مثلا کسی که کاشی میزنه، سنگ میزنه، از صبح تا شب میاد با ساکشن کاپ این کاشی ها رو بلند میکنه میذاره، همین کمرش میگیره 100%. این کمرش درد میگیره.
کسی که مثلا میاد هاردوود میزنه رو زمین میشینه اینا رو میکوبه دونه دونه کف پوش میزنه، این زانوهاش از کار میفته بعدن. اگه بیشتر کف پوش زنا رو که میبینی پاهاشون پرانتزی اینجوری شده سن بالا میلنگن. خب هر چیزی رو تو ساختمون نگاه بکنی تو در اصل داری میای زمانت و عمر و جونت رو با پول جابجا میکنی. اوکی خب شما میخوام اگه این حرف شما درسته دیگه، خب چرا اولش شما نرفتین مثلا کار ریلتوری نه انجام، چرا اول از اون شروع کردین؟ من داشتم میمردم، من پول نداشتم زندگی بکنم. من ساعتی 6 تا 8 دلار میگرفتم تو یه دونه مغازه لباس فروشی، اولش ساندویچی بعدش لباس فروشی. پول اصلا پولی نمیمون که بخوام من چیز بکنم. حالا این حرف شما درست، من فکر میکردم شاید یه ادوانتج اینجا هست خب که من بهش فکر نکردم. مثلا شما گفتی خب به خاطر این من اینو انتخاب کردم. آره چون درآمد بالاتری دارن، چون کارهای کانستراکشن درآمد بالاتری داره. من اولا که اون موقع کله خر بودم، مثلا الان میدونم که رنگ تینر سرطانزا، بوی تینر سرطانزا، بوی رنگ سرطانزا. اون موقع که اصلا نمیدونستم، موقع جوون بودم، مثلا من رفتم بولیزم هم در می آوردم، فکر کنم یه آدم عجیب غریبی بودم با بولیز لخت تو خونه داشتم کار می‌کردم. جیسون استاتام اینجوری دیدیم تیمشو. آره دقیقاً. خب مثلا من روز اولی که رفتم کار نقاشی انجام بدم، یه نوردبونایی هست برای بیرون ساختمون استفاده میکنن که مثلا نوردبونه دو تا نوردبون رو هم دیگه میشینن اینطوری. خب درست. بعد آره. یه تناب اینجوری از پشتش اومده، این تنابه که میکشی پایین یه دونه غیر داره اون بالا، این نوردبون بالایی رو اینجوری میکشه بالا. خب که تو مثلا نوردبونت اگه 10 فیته 20 فیت میشه. خب بعد حالا نوردبون 30 فیتی 3 تا نوردبون رو هم دیگه است. درست. تو میکشی 3 تا رو هم دیگه باز میشه اینجوری میره بالا. حاجی من روز اولی که رفتم کار نقاشی بکنم، این آقایی که به من بهش الکی گفته بودم تجربه دارم چون می‌خواستم استخدام شم، بیچاره تقصیر اون نبود. یه نوردبون 44 فیتی به من داد. 44 فیت یعنی اصلا میشه یه ساختمون 4 طبقه 5 طبقه. خب که اصلا نمیتونی بلندش کنی، مثلا نوردبونه 100 کیلو وزنشه. خب ولی روی زاویه دستتو که بکنی از توی پله بذاری روی شونت، روی زاویه میتونی بلندش بکنی اینجوری اصلا این بعد اگه اینو 3 درجه کجش بکنی وزنش انقدر زیاد بشه میخوری زمین. فقط باید صاف نگرش داری، صاف. خب همش وزنش رو ستون فقرات دیگه با شونه. دقیقاً. این طرف اینو به من داد، گفت برو بالا اونجا تاچاپو بزن. من اینو گذاشتم اونجا، رفتم اون بالا، بازش کردم رفتم. من انقدر پوری بودم اینو بازش کردم رفتم بالای اونجا. وقتی رسیدم بالا باد که میومد نوردبونه اینجوری میشد، به قرآن اون بالا اینجوری میشد باد میومد. اومدم پایین بهش گفتم که با اینکه من با بابام حرف نمیزدم، مثلا با پدرم خیلی وقت حرف نزدم، اومدم پایین بهش دروغکی گفتم بابام گفته این کار خطرناکه تو اصلا نباید بیای دنبال پیچوندمش. رفتم بعد کار دومی که واسه نقاشی اپلای کردم بهش گفتم من فقط داخل خونه فقط بلدم کار کنم، بیرون بلد نیستم، چون مثلا بیشتر از مثلا 3 متر نمیشه این ارتفاعی که باید وایسی انجام بدی. مثلا این چیزایی که توی تجربه زمانی فهمیدم که چه چیزی خوبه چه چیزی بده. ولی خب پول بیشتری میداد دیگه. میدونی تو اون زمان مثلا حقوق مینیمم، الان حقوق مینیمم 14 دلار و 75 سنت شده تو کانادا پول حقوق مینیمم. خب اون موقع حقوق مینیمم 6 دلار و 75 سنت یا 7 دلار بود. درست. که من رفته بودم کار نقاشی میکردم، مثلا طرف من 15 تا 20 دلار میداد اون موقع که 6 دلار میدادن جای دیگه. یه جوری بود که شما راید آف یعنی همون اول پولی میگرفتی، مثلا ساب بکنی، کامیشن منتظر کامیشن باشی فلان. نه پیچک من از 2000 دلار یهو شد 4000 دلار ماهی. 2000 دلار حقوقم شد ماهی 4000 دلار. فهمیدی؟ واسه یه پسر 16 17 ساله درآمد بدی نبود. یه نفر که میاد تو مثلا شرکت شما به عنوان ریلتور، حالا یا هر شرکتی، خب کلا میره کار میکنه، اینا کل کارشون کامیشنه یا اینکه یه حقوق مثلا ثابت ریسی دارن بعد روش کامیشن میگیرن؟ نه کانترکتورن خودشون کانترکتور. اگر به حقوق بیسی نمیگیرن ولی از من لید میگیرن و از من خریدار و فروشنده میگیرن که باز اون کمکشون میکنه که درآمدی بیارن، چون بیشترین سخت‌ترین قسمت این کار اینه که تو چجوری میتونی خریدار یا فروشنده گیر بیاری دیگه. من بیشترین چیزی که دارم خریدار فروشنده است. درسته. واسه همین هم ازش تیم دارم و ازشون استفاده میکنم، بهم کمک میکنن که بتونم این ترانزکشن رو من انجام بدم.
عالی. چون نمیخوای شما چون دیدم تو ویدیو آخر گفتین که میخوای آمریکا بری، گفتم که داستان چجوریه، شما میخوای موو بکنی یا نه؟ ببین آمریکا رو خیلی دوست دارم برم. الان تو فکر اینم که یه سری از پروژه هامو حالا یه ذره بفروشم، یه ذره سبکتر بکنم اینجا که بتونم برم سمت آمریکا. چرا خیلی دوست دارم. اتفاقا که امروزی که در دوستان داشتم صحبت میکردم، اونم قصد آمریکا رفتن داره. ببین بالاخره حقیقتش رو بخوای ببینی واقعا، حالا بعضیا میگن نه کانادا البل، هر کی اومده کانادا چون آمریکا نمیتونسته بره اومده کانادا. خب واقعیتش اینه در اصل خداییش. اگر بگه نه الکی گفته بهت. واسه سن با حالاها که میخوان بازنشست بشن چی، اونا به کانادا بهتر نیست؟ ببین ما یه پادکستی با سهیل گذاشتیم اینا رو همه رو اونم توضیح سوال دادیم. اتفاقا. آره ولی به نظر من بعدش به هر چی فکر کردم واقعا هر چیزی که داشتیم صحبت میکردیم دوباره با پول میشد تو آمریکا خرید. اما مثلا میگی بیمه توی کانادا بهت میدم، بیمه مجانی. خب تو آمریکا میتونی خود بیمه تو پولشو بدی زندگی تو بکنی. خب اونجا مجانیه دیگه، فرقش اینه دیگه. مجانی که هستش ولی سرویس آشغالی رو میگیری مجانی. میگم مثلا ببین چند نفر رفتن کامنت گذاشتن زیر اون ویدیو که درسته من مثلا شکمم درد گرفته 3 ماه بعد بهم وقت دادن، معده‌ام درد گرفته 6 ماه بعد بهم وقت دادن. تو 6 من ماه اینو اینجا هم میمیری. تجربه کردم. بیمه دولتی که اصلا مردم اندونزی دارن، خب خیلی خداییش نامردی میشه بهشون نسبت به کسی که مثلا خودش بیمه شخصی داره. آخه اصلا کانادا بیمه شخصی هم از بین برده. نمیتونی اصلا بری دکتر شخصی هم بگیری دیگه. انقدر دکتر اینا کم شده همه رو کرده دولتی. یعنی تو اصلا بخوای برید شخصی هم بگیری نمیتونی. واسه همینه که یکی از دوستای ما میخواست قلبش عمل کنه، بهش گفتن اول باید دکتر عمومیت که میشه دکتر دولتی اون بیاد به ما نامه بده. حالا اون دوباره مثلا 3 ماه دیگه وقت میده که بیاد بهت نامه بده، دوباره همون گیر میکنی تو اون چرخه. میدونی؟ آره نه ببین راه ها آخرش میرسه دوباره به آمریکا. حالا خیلی جالب این کلا بامزه است این داستان. آره این قضیه سیفتی، قضیه سیفتیش فقط یه چیزیه که مثلا آمریکا مثلا تفنگا اینا هستش یه ذره خطرناکه که حالا مثلا چه میدونم یه نفر بیاد چه میدونم احتمالش هست دیگه بالاخره یه نفر. ویدیوهاشو میبینیم ما ایرانی‌ها هم که بوق موق زیاد میزنیم. دیدی مثلا تو خیابون طرف داره میره بوق میزنه یا یه فیلم رو دیروز دیدم، حالا من دارم در تو آمریکا حرف میزنم هی داره ویدیوهای وایلنس آمریکا رو واسه من میاره نشون میده. آره دقیقاً شما صحبت کردی نشون میده. آره یه جی واگن اومده بود بغل یه ماشین دیگه بوق زد رفت بغل تق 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 تیرو زد رفت. دیگه نه آدم باید مؤدب باشی. من اینجا یاد گرفتم خودم شخصا. حالا اگه ایران بود شاید یه جور دیگه زندگی میکردم، خب ولی از وقتی اومدم اینجا چون کشور دیگه بود من خیلی حواسم جمع بود به طرز مثلا رفتارم با آدما و این حرفا. خیلی احساس کنم مراقب‌ترم نسبت اگه تو ایران بزرگ میشدم کامل. درسته آره. سمی نگرانمونش نیستم. ولی همون میگم دیگه واسه میگم ما ایرانی‌ها بریم آمریکا رو هفته اول شوتمون کرد. حالا یه سینگی هم هست میگن تو تگزاس خب همه مؤدبن، خب چون که میدن همه گان دارن، همه تفنگ دارن. آره دیگه دقیقاً. من با دوستام صحبت میکردم میگفت تو خیابون مثلا یارو اومد پیچی جلوت بوق نزنی ها. گفت اصلا بوق نزن وایسا بذار بره چون یهو تفنگ میکشه رود. میدونی؟ خب این دیگه داستانیه که آره مثلا این ذره اذیت میکنه دیگه ولی خوش بادیگارد. ولی خیلی ایالت هم مثلا اینجوری نیستن. آره نه خیلی درسته خیلی ایالت هستن اینجوری نیستن ولی میگم آخرش بادیگارد هم میگیری واسه مالیت خوب بشه. پول در بیاد همه کار میکنی. درسته. آقا تو اگه وقتی یه جای قشنگ بتونی پول در بیاری رشد بکنی بادیگارد هم میگیری، آشپز هم میگیری، راننده هم میگیری، ماشین ضد گلوله هم میگیری. حالا یکی میگه که نه این اصلا چش پولداریه، مثلا اینطوری نگو. بعد کار مثلا بکنی بالاخره پولدار بشی دیگه. یعنی یا مثلا بالاخره باز زندگی واسه خود تامین بکنی دیگه. بازم بستگی داره به آدما. من با شما صحبت کردم، با چند نفر دیگه هم صحبت کردم، یعنی همه جای دنیا، کشورهای مختلف، بیشتر آدما واقعیت نمیخوان. حالا من یه رفیق دارم توی شرکت، حالا اسمش یادم رفته چه شرکتیه ولی کار میکنه، دیدم یه سال رفته اینا اونجا منیجر شده. بعد میگه آدمایی هستن اونجا شاید 10 سال اونجا کار کردن هنوز تو لاین مثلا تولیدن و این حرفا، بعد نمیخوانم. یارو پیرمرد شده زیر من مثلا داره کار میکنه چون دوستم نداره پیشرفت کنه، همونجا راضیه که آقا من پولو بگیرم آخر هفته برم پاب 2 تا آبجو بزنم و همه دوست دارن پیشرفت کنن. همه الان تو نگاه کن دیگه چنل آموزشی من 20,000 نفر سابسکرایبر داره. مثلا ویو اوریج های ویو های ما رو نگاه کن مثلا 10 تا 15 تا اینا میخوره. الان اگه مثلا طرف اومده بلایند دیت گذاشته، حالا نمیگم چیز بدی گذاشته، یه روز 1 میلیون ویو میخوره.
خیلی عجیبه یه مود شد این داستانم. من اصلا اینا رو نگاه آره. نمیکنم واقعیتش، ولی داداشم زیاد دوست داره بلایند دیتو، حالا نه بلایند دیتو اون تیپ ویدیوها رو نگاه میکنه، ولی خب اینجوری درسته. نیستش که اونم چیز باشه ها. نه اونم مثلا فکر و منم تا حالا پیشرفت یه هست. اپیزودش هم ندیدم راستشو بخوای، خب ولی مثلا بچهای تیم یوتیوب هم برام میفرستن میگن که مثلا اینو نگاه کن چجوری خورده و این خودش داره نشون میده که چیز آموزشی، چیزی که مردم میخوان یاد بگیرن آدمای محدودترین. ولی یه چیز متفاوتی که داره اینه که آدمایی که میان تو این سمتت و باهاشون آشنا میشی آدمای خیلی الیت، آدمای خیلی خوب، آدمای خیلی ساپورتیو، آدمای خیلی باهوش، آدمای خیلی باحال، میدونی و اخلاقیتت میخونه. مثلا من حال میکنم مثلا بچه‌هایی که مثلا کامنت میذارن، بچه‌هایی که مثلا مسیج میدن تو اینستاگرام، مثلا طرف مسیج میده این کارو، این کتابی که گفتی و خوندم این حال کردم، طرف مسیج میده مثلا اینطوری بیزنسم رشد کرد، مثلا پوریا جان دست در نکنی مسیر زندگیمو عوض کرد. ایناست که مثلا حالا اونم یه شوه که حالا آخرش میبینی نیم ساعت هم میگذره، 40 دقیقه هم میگذره، زمانت هم گذشته. نمیگم چیز بدی، ما همه چی تو دنیا نیاز داریم. دم آقای وینی فکر کنم، وینی ویتز، دمش گرم که داره ویدیو باحال میسازه. خب درسته. ولی میگم چیز آموزشی مخاطب کمتری داره تا مسلما. سرگرمی. پرسیدن که بهترین کار با $200,000 اینه که یه زمین خرید و خونه ساخت یا چند تا خونه خرید اجاره داد با پولش. $200,000 چند تا خونه خریده داشت؟ دمت گرم. 200 منظورش چیزه؟ من فکر کنم منظورش اینه که شما مثلا 20 تا 20 یا 40 تا 40 تا بدی با وام بانکی خونه بخری و مثلا از پول رنت استفاده آخه کنی، نمیتونی که وامو پیاف کنی. نمیتونی بانک نه اصلا اینطوری نیستش که اینطوری کار نمیکنه، یعنی همه هم کارو میکردن. جوری که کار میکنه اینه که شما یه دونه خونه رو با داون پیمنت پایین میتونی بگیری، از خونه دوم به بعد به عنوان سرمایه گذاری حساب میشه و مینیمم داون پیمنت که باید بذاری 25 تا 30%. خب دیگه با 5% نمیتونی خرید بکنی. خونه بعدیش بعد همه اینا هم درآمدت باید ساپورت بکنه. مثلا اگه به تو یه وام بدن رو خونه اول، درآمدت که همینجوری با هر خونه بیشتر نمیشه. درآمدت شاید یه خونه رو بکشه، 2 خونه رو بکشه، بیشتر از 2 خونه هیچکس درآمدش شما اون نمیکشه. اجاره اگه اونو به موقع اجاره بدی و اجاره تو کسب اجاره رو میاد 65 دیگه. اجاره رو 65% بانک حساب میکنه به عنوان درآمد و درس مینتیننس و دقیقاً بعد دوباره مینتیننس داری، مالیات خونه رو داری، همه اینا رو هم داری. هی کم میاری، یعنی 1 یا 2 تا میتونی این کارو انجام بدی ولی بهش کم میاری. میدونی مثل چی اینو گفتی شما؟ خب دقیقاً مثل کاری بود که من اون موقع اون آب میوه فروشی که ساخت زده بودم، گفتم خب من اینو میزنم 2 سال بعدش بعدی رو میزنم، بعد مثلا 10 تا تو این شهر میزنم، کلی از همشون پول نمیاره. بعد رفتم توش مثلا اینجوری کار نمیکنه که همینجوری تو تئوری واسه خودت برنامه میریزی. دقیقاً. بعضیا مثلا میگم من این کارو میکنم، این کارو میکنم، میگم باشه حالا تو بیا این کارو بکن اگه اوکی شروع بکن بعد متوجه میشه. دقیقاً نه اونقدر هم که فکر می‌کنی آسون نیستش. نمیگم شدنی نیستش، شدنیه، ولی بعد خیلی از جاهای متفاوت تجربه و اطلاعات زیادی داشته باشی که بتونی 2 تا رو بکنی، 3 تا رو بکنی، 4 تا. اینجا یه سوالی پرسیدم فکر کنم سوال خوبی باشه، چون مثلا جوونا خب خیلی اینجا گیج میشن که باید چیکار کنن. نوشته به عنوان دانشجوی دندون پزشکی بهتره برم برنامه‌نویسی یاد بگیرم خب یا وقتشو بذار بره تو املاک. دانشجوی دندون پزشکی؟ آره. بعد میگه برم برنامه‌نویسی یاد بگیرم برم تو اون داستان، یا اینکه اصلا کلا بیام برم تو بحث ملک، چون ایده ها زیاده دیگه، هر کسی میگه یه کاری بکن. آخه داشتی دانشجوی دندون پزشکی که داره دندون پزشک میشه، چرا اصلا میخواد همچین کاری بکنه؟ شاید اولش نمیدونم. آخه نمیتونی اصلا دانشجو دندون پزشکی باشی بعد بیای تو این چیزا هم میخوای قاطی بشی. اصلا مثل میمونه که من بگم مثلا الان یه دونه کارواش دارم پیتزایی هم بزنم یا نه. آره شاید منظورش شاید تو فکرشه که ول بکنه بیاد بره توی کار دیگه. خب اون خیلی اشتباه، اصلا ول اشتباهه. نکن. آره ول نکن. اگه الان رفتی دندون پزشکی قبول شدی، واردش شدی، درس رو داری میخونی که دیگه همونو برو جلو، تو فرمونت اون بوده. داره با خودش فکر میکنه مثلا من نمیدونم دندون پزشکی چند سال طول میشه، ولی بگیم 6 سال طول بکشه، خب این بعد 6 سال یونیورسیتی تیوشن کالج دت باید بده دیگه، یعنی بعد قرض خدا چی بهش میگن این وام با دانشگاهی و این حرفا رو باید بده. من هنوز همونو میرفتم. نه من هنوز همونو میرفتم ولی کاری که میکردم از توی دندون پزشکی تا جایی که میتونستم درآمدم رو سیو میکردم و سرمایه گذاری میکردم و زودتر ازش بیرون میومدم. آفر. آره
یا اینکه مطب دندون پزشکی میزنه. مثلا دندون پزشک الان توی ونکوور داریم که طرف 30 سال دندون پزشکی، بیچاره که کمرش قوز کرد اینجوری شده دیگه توی دهن مردم. خب اون یه دندون پزشک خدا نگهشون هم داره واقعا. من فقط دارم از لحاظ کپیتالیستی به این قضیه نگاه میکنم، از لحاظ بالاخره هممون دندونمون درد میگیره و این طرف عمرشو گذاشته کمکمون کرد دندونمون درست کرد. ولی از لحاظ کپیتالیستی که به این قضیه نگاه میکنه، یه نفر 30 سال دندون پزشک مونده، یا آقای دیگه من چیز جوونیه میگم 42 سالشه الان. خب این فراری سوار میشه، 2 تا مطب دندون پزشکی داره، 5 تا دندون پزشک تو هر مطبش کار میکنن. این کاری که کرده رفته مطبا رو درست کرده، دندون پزشکای جدیدی که از دانشگاه فارغ التحصیل میشن جا ندارن رو استخدام میکنه، آدم بهش مشتری میده، اونا پول در میاره، این پول در میاره و بیزنسش داره چندین برابر یه دونه دندون پزشک پول در میاره. این میاد 50-50 با همه دندون پزشکا کارو میزنه، 5 تا صندلی داره، مثلا هر دندون پزشکی روزی $1000 $2000 پول در میاره، این از هر کدومشون 50-50 پولش رو میگیره، هم اونا پول در میارن همین پول در میاره. 10 تا هم دندون پزشکی 2 تا شعبهش داره، روزی $10,000-20,000 داره میره بالا. این یه کسی بوده که آره این کسی بوده که اومده از اون رشتهش استفاده کرده که آخرش بیزنس داره. اگه هدف آخرت زدن بیزنسه، اگه هدف آخرت پول در آوردن تو اسکیل بالاه، من یه ویدیو گذاشته بودم روی اینستاگرام، گفته بودم تو دکتری نمیبینی که فراری سوار بشه و خیلی ها مسیج داده بودن چرا ما دکترای میشناسیم که فراری سوار میشن. شو اون دکتری که میبینی فراری سوار میشه به خاطر دکتریش نیست، به خاطر اینکه اون پولی که در آورده از دکتری رفته سرمایه گذاری کرده. اون سرمایه گذاری است که یه کاری کرده که دکتر فراری سوار بشه، نه به خاطر اون کاری که میکنه. منم کلی دکتر میشناسم توی شهر که آخر سر به خاطر درآمدشون نمیتونن هیچ کاری بکنن، با درآمدشون نمیتونن پول فراری سوار بشن. حالا هدف فراری سوار شدن نیست. من دوباره مثالی که میزنم استقلال مالیه، دقیقاً استقلال مالیه دارم مثال فراری رو میزنم، یا حالا خونه آنچنانی که بخواد داشته باشه. ولی اون دکتری هم که میگی من میشناسم فراری سوار میشه، اگه خیلی بشناسیش میبینی که اون سرمایه گذاری است که دوباره داره میرسوندتش به اونجا. مخصوصا به خاطر حالا کشور خارجی که تکس زیاد میگیرن، بیشتر خیلی در یه قسمت زیادی از درآمدشون میره بالا اگه درآمد زیادی داشته باشن. دکترا بالاترین مقدار تکس پرداخت میکنن، بالاترین برکت تکس رو دکترا پرداخت میکنن که 53%. بیشتر پولی که در میاری میره به دولت تا خودت. اصلا این چیز کریزی دیگه، واقعا کریزی که چه جوریه. 53% درسته؟ 53% پولی که در میاری میره دولت. خیلی بابا من نمیدونم دیال دولت کانادا است دیگه، چیکار کنیم. آقا یه نفر پرسیده اگه زبان انگلیسی بلد نباشی نمیشه اومد کانادا، یعنی اونجا ایرانی به تعدادی نیستش که بشه رفت واسهشون کار کرد. ترکی یاد بگیر. شیخ میکنم. چرا نمیشه بیای کانادا؟ آقا من اومدم کانادا از هلو هاواریو فقط بلد بودم. اصلا ایرانی به اندازه کافی است برام واسه اونا کار بکنم. آره عزیز، اصلا جای خیابونی هست به نام خیابون لانزال. حالا مثلا من الان میگیم کانادا، داریم در رابطه با بریتیش کلمبیا ونکوور صحبت میکنیم. یعنی کانادا ایالت بریتیش کلمبیا، شهر ونکوور، خیابون و ریز شهر نورت ونکوور، خیابون لانزل. اینجوری اگه بیای مسیر تو این مسیر رو بیای فارسی هم صحبت بکنی اوکی. ولی اگه فکرت اینه که بیام کانادا حالا اصلا فارسی صحبت کنم انگلیسی رو بدم کار نکنم، اصلا نگه کانادا. چون مثل این میمونه که مثلا دوباره یه سوار فراری بشی که روش کیلومتر 20 گذاشتن، از 20 تا نمیتونی بیشتر بری. بشه دردت میخوره. وقتی بخوای اینجا رشد بکنی باید انگلیسی صحبت کنی. الان توی ایران هم بخوای رشد بکنی باید انگلیسی حرف بزنی. اسکوپتو بزرگتر بکنی، آدمای بیشتر بتونی ارتباط برقرار کنی. مثلا این سری سرمایه‌گذاری ما هستن، طرف مثلا 60 سالشه 65 سالشه با خارج از ایران صادرات واردات میکنه، انگلیسی حرف میزنه. به من نشون میده موبایلشو داره مثلا با چین صحبت میکنه، انگلیسی با اینا حرف میزنه. 65 سالشه طرف. در که جوونی که راحت میتونی انگلیسی یاد بگیری. 100% انگلیسی یاد بگیری. من خودم زندگیم زمانی که انگلیسیم خیلی بهتر شد عوض شد و دوستانی داشتم که با من همزمان اومده بودن کانادا، ولی به خاطر اینکه زبان انگلیسیشون خوب نشد همشون تو اون سطح لول زندگی موندن و من ازشون خیلی جلو زدم، به خاطر اینکه راحت‌تر میتونستم با مردم صحبت بکنم، راحت‌تر میتونستم حقمو بگیرم، راحت‌تر میتونستم منظورمو بفهمونم، سریعتر تونستم کار پردرآمد بگیرم، سریعتر تونستم تو دانشگاه رشد بکنم، سریعتر تونستم دوست دختر بگیرم.
همه اینا با هم دیگه کمک کرد که من بتونه زندگیم سریعتر رشد بکنه به عنوان یه تازه وارد به کانادا. متوجه شدم. خیلی خوب، خیلی خوب. من سوالی هم بچه‌ها پرسیدن، بعضیشون خیلی جنراله. من فکر می‌کنم تا اینجا صحبتایی که کردیم و اگه بهش دقت کرده باشن متوجه میشن و بهترین، من خلاصه رو بگم، چیزی که متوجه شدم اینه که شما هر کاری می‌کنی دنبال پیشرفتش و همون کارو می‌تونی ادامه بدی، دنبال پیشرفت باشی و سعی کنی اونو بیزنسی بکنی و از اون پولشو در بیاری و توی کاری یه جایی سرمایه گذاری بکنی و شما عمده درآمدت رو در آینده میتونی از پول سرمایه گذاری در بیاری. دقیقاً سرمایه گذاری چه توی ملک باشه، چه توی کریپتو باشه، چه توی ETF باشه، هر کدوم از این سرمایه گذاری‌هایی که بکنی از هر مدل درآمدی که داری بهت بیشتر میده. بعضی موقع یک در میلیون میبینی، یک در 10 میلیون میبینی، یه نفر یه بیزنسی که داره یه بیزنسی داره که داره راهشو پیدا کرده، داره درآمد بالایی ازش در میاره، اونو ول کن. روی 99% دنیا داریم صحبت میکنیم، نه روی یک نفر. دمتون گرم برونا، مرسی واقعا. شارخ جان خیلی حال میده با صحبت کردم، واقعا کار درسته. دمت گرم واقعا. بچه‌ها چنل شارخ 100% بروناتو برین سابسکرایب بکنین، ریاکشن های خیلی باحالی در تو، یه سری موزیکای جدیدی که میاد میده، چند تاشو من خودم دیدم واقعا حال کردم و اصلا کلا کاراکتر باحالیه، میشینه عشق بده موزیک و اینا. چنل منم که چیزای آموزشیه، حتما ساب بکنید و به امید دیدار هر چه زودترتون و رشد همتون تو هر جای دنیایی که هستین. دمتون گرم. فعلا بای.